سلام بزرگواران و درود خدمت خانواده کانال سلام فیلم. همه ما کریس راک رو به عنوان یک کمدین بامزه و پر انرژی میشناسیم، ولی کمتر کسی میدونه پشت اون خنده ها یه جنگ روانی خیلی تاریک وجود داشته. خودش میگه من به شدت به فیلم های مبتذل معتاد بودم و این اعتیاد زندگی واقعی من رو نابود کرد. کریس راک میلیارد دلاری شد، اما نه با پول، اول با ذهنش. چطوری؟ اینو تو این ویدیو میفهمی. کریس راک تو دوران نوجوانیش با فقر و نژاد پرستی دست و پنجه نرم میکرد. از همون ابتدا یاد گرفت با خنده درد رو پنهون کنه، اما همین که مشهور شد یه دشمن نامرئی وارد زندگی شد: پورن. خودش توی مصاحبه ای اعتراف کرد که در یه برهه‌ای از زندگی بدون فیلم های مبتذل نمیتونستم روزمو بگذرونم. همه چیز تحت کنترل اون فیلم ها بود، حتی روابط عاشقانم. راک شو داشت، استندآپ کمدی داشت، تورهای بین المللی داشت، اما پشت صحنه احساس پوچی و افسردگی عمیقی میکرد. این چیزی که کریس تجربه میکرد فقط یه عادت بد نبود، بلکه وابستگی رفتاری به دوپامین سری بود. وقتی مغزت یاد میگیره که با فیلم‌های مبتذل استرس یا تنهایی رو خاموش کنه، دیگه نمیذاره خودتو رشد بدی و به این میگن ناهماهنگی شناختی. کریس میگه من روی صحنه یه آدم بودم و توی اتاق یه آدم دیگه و این باعث شد از خودش متنفر بشه. تا اینجای داستان شاید با خودت فکر کردی که منم این حس رو داشتم. بعد از دیدن فیلم‌های مبتذل، حس تهی بودن، گناه، بی هدفی. تو تنها نیستی. کریس راک هم تنها نبود، اما یه فرق با خیلیا داشت: لحظه تغییر کریس راک. توی یکی از جلسات مشاوره ازدواجش همسرش بهش گفت تو بلد نیستی به کسی عشق واقعی بورزی، چون همه چیز رو با فیلم‌های مبتذل مقایسه می‌کنی. اون جمله مثل یه چکش کوبید توی ذهنش. کریس راک از اون به بعد تصمیم گرفت که پورن رو کنار بذاره، نه برای شو، نه برای پول، برای نجات خودش. و از اون لحظه زندگی شروع به تغییر کرد. بعد ترک فیلم های مبتذل تمرکز کریس راک چند برابر شد. استندآپ هاش عمیق‌تر شدن. فیلم نامه هایی نوشت که چند میلیون دلار فروختن و با قدرت برگشت توی سینما و در سال 2021 یکی از بالاترین درآمدها بین بازیگران کمدی رو داشت. اون حالا نه فقط یه میلیاردر واقعی، بلکه یه انسان آزاد بود. حالا تویی و یه تصمیم. وقتی کریس راک میتونه، تو هم میتونی. فقط باید بدونی که این مسیر از صداقت با خودت شروع میشه. هر بار که در برابر وسوسه مقاومت میکنی، یه نسخه قوی‌تر از خودت میسازی. مغزت رو میتونی از نو برنامه ریزی کنی، نه با معجزه بلکه با استمرار، شناخت و عمل ساده. قبل از اتمام ویدیو بذار یه نکته فوق‌العاده آموزشی هم بهت بگم. طبق تحقیقات نورساینس، هر بار که در برابر یک وسوسه، مخصوصاً مثل دیدن پورن، مقاومت میکنی، مغز تو یک مسیر عصبی جدید ایجاد میکنه. این مسیرها باعث میشن در طول زمان ارادت قوی تر بشه. یه تمرین ساده برای شروع: هر وقت وسوسه شدی، به جای تسلیم شدن 10 تا نفس عمیق بکش. با این کار هم دوپامین رو کنترل میکنی، هم به مغزت آموزش میدی که نیاز به لذت فوری نداره. و یادت باشه تغییرات پایدار از شناخت و تمرینهای کوچک شروع میشن. منتظر ویدیوی جنجالی بعد باش. حالا مثل همیشه اگه دیدی این ویدیو یه چیزی بهت یاد داد یا تلنگری بود برای خودت یا کسی که دوستش داری، حتما کانال سلام فیلم رو سابسکرایب کن و این ویدیو رو برای کسی به اشتراک بذار که بهش نیاز داره. سلام فیلم جاییه که یاد میگیریم پشت پرده ظاهری رو ببینیم و ذهنهامون رو با آگاهی بسازیم. پس ویدیو بعدی رو تماشا کن تا چیز جدیدی بهت اضافه بشه.